فیلمی که در 76 سالگی کوروساوا ساخته شد و در حین پروداکشن زنش فوت کرد و یک روز عزاداری. حین پروداکشن کوروساوا داشت بیناییش رو از دست میداد و نمیتونست بدون کمک اسیستنسش که استوری بوردهای خودش رو دوباره نقاشی میکرد کارو پیش ببره. حالا به جاش من حس میکنم اولین بار چشم دارم و دارم رنگ میبینم. آدمی که سعی کرده جون خودش رو بگیره و اگه اشتباه نکنم به نسبت خیلی چیزها بدبین بوده مشخصا و حالا آثارش به ما زندگی میبخشن. شکلی که جنگ رو به تصویر میکشه و شکل نگاه کوروساوا به خیلی چیزها و تصویر کشیدنشون رو تا ساعت‌ها میشه راجع بهشون صحبت کرد. وقت و شکلی که کاراکتر وارد قاب میشه تا همه چی میشه صحبت کرد. موقع دیدن فیلم چیز زیادی ننوشتم حقیقتا. اون زمان تایمی نبود که بخوام ویدیو رو حالت فرست ایمپرشن طوری رکورد کنم و هدف این بود که اوکی اگه 100% قضیه رو نفهمیدم ولی حس قضیه یادم میمونه پس اوکیه که فعلا مثلا چیزی ننویسم، فعلا ویدیو رو رکورد نکنم تا برم سراغ ریسرچ کردن. که این چیزای مربوط به زمستون نه تنها عقب افتاد بلکه پرس کارم هم عوض کردم که ببینم چطور میتونم بهتر چیزها رو جلوتر ببرم که رسیدیم به اون حالت فرست ایمپرشن ها. یعنی حس میکنم هزار تا دلیل دارم چرا چیزای زمستون عقب افتاد و جالبه هر کدوم رو دارم تیکه تیکه تو ویدیو مختلفی میگم. یه چیزی رو نیاز شرح بدم به خاطر اینکه خیلی‌ها میگن فیلم خسته کننده است. من خیلی سخت میگم یه چیزی بورینگ میشه برام یا خستم میکنه. آخرین بار که یادم میاد و میخوام این کلمه رو براش استفاده بکنم مثلا برمیگرده به 4 سال پیش. آیا چیزی نبوده که از اون موقع خستم کنه؟ چرا؟ قطعاً. تازه در حالتی که من سعی میکنم تا اونجا که میشه هیچ اثری رو برای گذر زمان مصرف نکنم. حداقل محتوای جدید رو تا اونجا که میشه و اکثر چیزها رو با توجه و با انرژی ببینمشون. رن تو اون حالت هم یک سری جاهای به خصوص من رو هم خسته کرد، ولی وقتی میگم آخرین بار 4 سال پیش بود به خاطر اینکه اون شکلی که من از کلمه استفاده میکنم فرق میکنه. چون وقتی میگم بورینگ منظورم بد هم هست. من مشکلی ندارم یک اثری یکم خسته کننده باشه یا به قول کیارستمی آدم حتی حس کنه داره یه چرتی هم میزنه ولی بعد اون پشیمون نباشه هیچ وقت از تجربه‌ای که داشته. و با این تعریف من از یک سری اثرها لذت بردم که مثلا تو طول اثر آدرنالین راش بوده ولی بازم بورینگن برام. پس چون من یک سری کلمه ها رو به شکل دیگه تعریف میکنم برای خودم، بیایید بازی نکنیم با این کلمات که برداشت اشتباهی نشه. کل قسم از تعریف این قضیه این بود، نه اینکه یهو اشاره نکنم به یک سری مسائل چون میخوام بپیچونمشون. ولی اگه بگم شما هم خسته بشید از فیلم رن، به خاطر ادیت و پیسینگ نیست، به خاطر بیش از حد و اوورولمینگ بودن اثره. چیزی که آکیرا کوروساوا کرافت کرده انقدر زیباست که میگم انگار برای اولین بار تو زندگیم داشتم رنگ میدیدم که از همون اول خیلی حس عجیبی بود. چیزای زیبا و زیادی هستش که بشه راجع به فیلم صحبت کرد. این اثر کوروساوا فراتر از نتیجه و پروسه‌ایه که این شخص تو فیلم ساختنش یاد گرفته. زمستون وقتی من تجربه کردم 5-6 تا فیلم پشت سر هم از کوروساوا، یکی از بهترین تجربه هایی بود که داشتم و این حرفم به نسبت تمام تجربه هایی که ازش داشتم تو کارهاش غالبه. همیشه میگم این فیلم تو خودش هارمونی، آرامش و هرج و مرج رو کنار هم داره. اینجا تو یک لول دیگه ایه. همه چی تو یک لول دیگه ایه. همه چی حساب شده است. حتی شکل اینکه چطور دود و خاکستر حرکت میکنه. کار هر کسی نیست در بیاره همچین چیزی رو و خیلی موقعها خشک، بیروح و یک حالت ریاضی استراکچر توری میگیرن که خراب در میاد. رن اینطور نیست. کوروساوا با ظرافت کارش رو توی اسکیل بزرگ انجام داده که اثر مثل یک نقاشی زنده در حال حرکت میمونه. هر فریم مثل یک کنوسه که انقدر بزرگی که نمیشه درک 100% ازش داشت در لحظه و با یک نگاه. اونایی که گیمرن احتمالاً مثلا گوست آف توشیما شنیده باشن، احتمالاً دیدید که کوروساوا مود داره سیاه سفیده. احتمالاً همه اصلا کوروساوا رو به سیاه سفید میشناسن و شکلی که اونجا تازه چیزی رو به تصویر میکشه بازم جذابه. یعنی اون شکل سیاه سفیدش هم باز یک امضاست. ولی الان نمیتونم تصور کنم که اگر همون فیلم‌ها با رنگ ساخته میشدن چطور میشد یا چه تفاوتی می داشت. ممکن بود یک بار دیگه هم همون فیلمو جور دیگه این بار اوکی کنه به خاطر نقش رنگ، مخصوصا که وقتی چیزی رو تغییر میداد کوروساوا توی فیلمهاش از تمام تاثیر و افکت اون قضیه استفاده میکرد. برام خیلی جالبه. 1 سال از تجربه فیلمش گذشته. یعنی همون چیزیه که اولش خطاب کردم خسته کننده میتونه باشه برای خیلی، ولی عاشقانه میشه ازش تعریف کرد. زیباترین چیزیه که
خیلی عجیبه بخواد خسته کننده باشه. هنوز که هنوز جوری به یاد دارمش که انگار توی یک خیابون شلوغ و بیرو یهو به یه نقاشی برخورد کردم که نتونستم چشم ازش بردارم و هنوز که هنوز یادآور شدن اون روزها عزیزه. خب نمیدونم میدونید یا نه، ولی کورساوا نقاش هم بوده. واقعا لحظه هایی تو اثر هست که انگار باید سریع و تو یک زمان خاص و به خصوصی ضبط میشده و اگه نمیشده از دست میرفته و همه اونا رو ما تو فیلم داریم. باد، طبیعت و هر لحظه نقش دارن تو داستان، چیزی که خیلی جاها دیگه تو سینما کنار گذاشته شده و انقدر بد برخورد میشه با این قضیه که به نظر شاید حتی احمقانه بیاد وقتی کسی صحبت میکنه از اینکه طبیعت هم میتونه تو پلات و اون داستانه نقش داشته باشه و کار خودش رو بخواد بکنه. خیلی ساده بگم، با یک شاهکار مستر کلاس طرفید که نمیشه یک الگوریتمی از توش در آورد، یک نقاشیه که نمیتونید شما هم تکرارش کنید، نباید دقیقا همون شکل استفاده بشه. حالا امیدوارم بد نرسونده باشم حرفم. شکل استفاده از صدا، موزیک، سینماتوگرافی، داستان، دیالوگ، بازیگری و رنگ طبیعت و همه چی فوق‌العاده است و میگم چیز عجیب و غریبی ننوشتم از اثر اونقدر و با جزئیات که مثلا همیشه بخوام وارد تم و یک سری چیزا بشم که آقا نیهیلیستیکه، اینطوریه اونطوریه و این حرفا. تمام این چیزایی که دارم میگم به خاطر اون شکل و حاکم شدن اون نقاشی بر ذهن منه. میگم چیزی نبود ولی اونطور مبهوتش شده بودم که الان میتونم این چیزا رو راجع بهش بگم. شکلی که کورساوا همه چی رو به قاب خودش اضافه میکنه دقیقا این جذابیت رو داره. نقش خیانت، برادری، غرور و شرافت، اغواگری و فریبندگی، جنون و سیاهی و خطاهای انسانها که باعث از بین رفتن خودشون میشه، اما چرخه جنگ نه، یک حماسه. اثری که از کینگ لیر ویلیام شکسپیر الهام میگیره و اونم همون تمهای مشخص رو داره: عدالت، شناخت خود و رفتار انسان، نظم و حالا چیزای دیگه که بیشتر بعد ازش بدونم متاسفانه نخوندم و تجربه نکردمش. ولی در نهایت میگم با یک نقاشی طرفید که هیچ کس دیگه ای نمیتونه تکرارش کنه. پایان فیلم تا به همین امروز فریم به فریم به یاد من مونده. چی موند آخر؟ یک مرد کور بیگناه و ناتوان که آخرین دفاع یعنی عکسش از بودا رو هم از دست داد و حالا در گوش خرابه های قلعه ناشی از جنگ در راستای سقوط قرار داره. واقعا وقتش اگه فیلم رو تماشا نکردی سراغش برید، چه دوستدار ژاپن هستید، چه سینمای خوب، چه شکسپیر، با هر بهانه‌ای که هست تجربه کنید. فیلم رن یکی از زیباترین هرج و مرج هایی بود که من تو زندگیم تجربه کردم. زیباترین رنگ، نقش و سینما. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید و فیلم همچنین اگر که تجربه کردید، اگر که میخواید نظرتون رو راجع به فیلم به خصوص کامنت کنید، لطفاً اسپویلر بزنید در صورتی که حرفتون اسپویل داشت. چیز دیگه نمیمونه. دمتون گرم و شب و روزگار خوش.